بالاخره رسیدیم به بخش جذاب هوش مصنوعی، بخش مموری چت جی پی تی که قراره یه دستیار هوشمند برامون بشه. سلام، من محمدم و اینجا قراره با همدیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. تو این ویدیو رسیدیم به بخش مموری که قراره یه دستیار هوشمند شخصی برای ما بشه و از این ویدیو به بعد دیگه یه خورده تخصصی تر پیش میریم. پس بدون معطلی بلولیم تو ویدیو. توی 2 قسمت قبلی مبتدی استفاده از چت جی پی تی رو روی کامپیوتر و روی گوشی توضیح دادم. از وی پی ان گرفته تا ثبت نام و لاگینش و آشنایی با محیط برنامه و بخش‌های مختلف چت جی پی تی. اما حالا رسیدیم به یکی از بخشایی که یه خورده تخصصی تر میشه. پس اگه هنوز بخش مبتدی تر رو بلد نیستی، برگرد 2 ویدیو قبلی رو ببین که میذارم اینجا، از ویدیو شماره 1 میذارم اینجا. 2 ویدیو قبلی رو ببین، بعدش بیا برس به اینجا. قبل اینکه روی خود چت جی پی تی بهتون آموزش بدم که چی به چیه، یه خورده بذارید توضیح بدم بهتون. بخش مموری چت جی پی تی قراره مثل یه دستیار هوشمند یه سری چیزا رو یادش نگه داره. بخشی از کارهایی که انجام میدیم با هوش مصنوعی رو تو حافظه‌اش نگه می‌داره. بخشی از رفتاری که با هوش مصنوعی دارید رو توی حافظه خودش نگه می‌داره و هی کم کم این حافظه تبدیل میشه به یه منبع بزرگ از اطلاعات و کارهایی که شما انجام دادین که در نهایت توی خروجی‌های بعدیتون خیلی از چیزا رو دیگه نیازی نیست تکرار کنیم. مثلا دیگه میدونه شما برای متن نوشتن چه چیزایی رو نیاز دارید و دیگه نیاز نیست توضیح بدی، یه بار بهش بگی یادش میمونه. حالا چطوری این بخش رو باید فعال کنیم؟ اول از همه بیاید روی مانیتور بهتون توضیح بدم که چطوری میتونین اصلا این بخش رو فعال کنین. حالا یا براتون فعاله یا اگر فعال نیست فعالش کنین. بیاین توی چت جی پی تی تون و این گوشه بالا سمت راست روی پروفایلتون کلیک کنین و برید داخل تنظیمات یا همون ستینگ. توی تنظیمات یه گزینه‌ای داریم به اسم پرسونالایزیشن. این گزینه رو که انتخاب کنید، اینجا یه سری تنظیمات براتون میاد که من فعلا با بخش مموریش کار دارم. بخش کاستومایز هم ویدیو بعدیه که می‌خوایم مفصل راجبش صحبت کنیم و کاربرد این دوتا رو بهتون بگم، تفاوت این دوتا رو بهتون بگم. ولی الان فعلا می‌خوایم راجب مموری صحبت کنیم. این بخش مموری اگر براتون غیر فعاله، از اینجا میتونین فعالش کنین. غیر فعال باشه براتون این شکلیه و اگر غیر فعال بود این گزینه رو بزنین براتون فعال میشه. حالا یه خورده بهتون توضیح بدم که اصلا این بخش مموری چطوری کار میکنه. کار کردن بخش مموری اینجوریه که با چت کردن شما با بخش مموری یه سری چیزا رو یاد میگیره. اما معیارش اینجوری نیست که شما هر چتی انجام بدین یه سری چیز یاد بگیره. مثلا بهش بگی سلام، این سلام رو قرار نیست یاد بگیره. ولی اگه بهش بگی مثلا من هر روز ساعت 4 بعد از ظهر کتاب میخونم، اینو یادش نگه میداره و بعدها مثلا اگر یه برنامه‌ای بخواید بنویسید، حواسش به این هست که شما ساعت 4 بعد از ظهر کتاب میخونید و برنامه رو برای جوری میچینه که اختلالی با اون 4 بعد از ظهر نداشته باشه. قبل اینکه بریم انجامش بدیم، بذار یه خورده تصویرسازی کنم برات که توی شغلای مختلف بهت بگم مثلا چه کاربردی داره. مثلا فرض کن تو یک مدیر پروژه هستی، مدیر یک پروژه، حالا برنامه‌نویسی. این پروژه چندین فاز مختلف داره. بخش یو آی داریم، بخش فرانت داریم، بخش بک اند داریم و جزئیات خود پروژه. حالا تو میخوای برای بخش‌های مختلف از هوش مصنوعی سوال کنی. هر دفعه باید کل پروژه رو بهش توضیح بدی، مثلا که بگی آقا این پروژه منه، با این سیستما داره کار میکنه، این فرانتشه، این بک اندشه و بعد همه توضیحاتت بیای سوالتو بپرسی. ولی این بخش مموری دقیقاً کاربردش همینه. دیگه شما از اینجا به بعد یک بار فقط تعریف میکنی که پروژه من مثلا بک اندش با این نوشته شده، فرانتش با اینه، چیزایی که تو پروژه‌ام داره این قابلیتاست، مشتریای من مثلا این خصوصیت‌ها رو باید داشته باشن و این تمام اینا رو یادش نگه می‌داره و از این به بعد شما هر سوالی بپرسید راجع به پروژه، بک‌گراند ذهنیش تمام دانش پروژه شما رو داره و بر اساس اونا حالا بهتون جواب میده. ببین چقدر ساده میشه کارت. اوکی، برنامه نویس نیستی، پس احتمالاً این بخش رو نفهمیدی. یه مثال دیگه میزنم. تو قسمت قبلی من بهتون یاد دادم که چطوری میتونید روی گوشیتون هوش مصنوعی چت جی پی تی رو داشته باشید. یکی از استفاده‌های فان و روزمره‌ای که میتونی از هوش مصنوعی داشته باشی اینه که برنامه‌ریزی روزانه تو بسپاری به هوش مصنوعی. حالا این بخش مموری چطوری میتونه کمک کنه؟ شما کافیه مثلا ساعت خواب، ساعت بیدار شدن، ساعت مطالعه کردن، ساعت کار، ساعت ورزش در روزهای مختلف هفته رو برای هوش مصنوعی تعریف کنی. مثلا بگی روزهای چهارشنبه من ساعت فلان باشگاه دارم مثلا، یا مثلا روزهای فرد ساعت فلان کلاس موسیقی دارم، یا مثلا فلان ساعت میخوام فلان کار رو انجام بدم. ساعت خواب من اینه، ساعت بیدار شدن من اینه. در نهایت شما برنامه روزانه کلیتون در هفته رو به هوش مصنوعی توضیح دادین و تمام اینا رو اون تو ذهنش نگه می‌داره. حالا از این به بعد مثلا صبح که پا میشی میتونی با هوش مصنوعی تعامل داشته باشی و بگی خب امروز من چه کارهایی قرار بود انجام بدم و حالا بر اساس اون تسک‌های دیگه روزانه‌ت هم براش تعریف کنی و بگی برات برنامه روزانه بچینه.
یا حتی داری مثلا زبان انگلیسی یاد میگیری، مرحله به مرحله یادگیری زبان انگلیسی تو میتونه یادش بمونه. مثلا تو اگر تا فلان کلمه ها و فلان بخش گرامر پیش رفتی، اینو تو ذهنش نگه میداره که تا اینجا مثلا پیش رفته و حالا اگه بهش بگی ادامه کارو بریم، بک‌گراند ذهنش داره که تو تا کجا یاد گرفتی و از اینجا به بعد قراره چه چیزایی رو یاد بگیری. کاملا مثل یه مربی میتونه کوچ کنه. حتی میتونی مثلا بهش بگین تو حفظیات اگر شما ضعف دارین توی زبان انگلیسی، بگی مثلا من حفظیاتم خوب نیست. مسیر آموزش رو بر اساس این میچینه که حفظیات شما خوب نیست و اصلا کلا الگوریتم دیگه‌ای رو برای آموزش دادن به شما پیش میبره. بیاید بقیه‌اش رو یه خورده عملی پیش بریم. توی خود چت جی پی تی بهتون توضیح بدم چطوری میشه فیکسش کرد این داستانو. ببین مثلا من به چت جی پی تی الان میگم من هر روز ساعت 4 بعد از ظهر سعی میکنم 1 تا 2 صفحه کتاب بخونم. دقت کنین که گزینه خاصی این وسط وجود نداره که تو ذهنش نگه داره. تنها چیزی که اینجا شما میتونین متوجه بشین که یادش نگه داشته اینه که وقتی شما چت میکنین، پاسخی که اینجا براتون مینویسه گوشه بالا سمت چپش اگه دقت کنین نوشته memory updated. این یعنی چی؟ یعنی اینکه این چتی که الان زدید توش یه سری پارامترایی داشته که هوش مصنوعی تشخیص داده اینو باید تو ذهنش نگه داره. پس این رفت تو لیست مموری هوش مصنوعی و روی اینم که با موستون هاور کنین اینجا ببین چی نوشته کاربر هر روز ساعت 4 بعد از ظهر سعی میکنه 1 تا 2 صفحه کتاب بخونه. این جمله‌ایه که تو ذهنش نگه داشته. مثلا من در ادامه یه چیز دیگه هم بهش میگم من پنجشنبه ها کلاس پیانو دارم و ساعت 17 باید سر کلاسم باشم. این چتو که من انجام بدم ببین دوباره بالای چتی که پاسخ داده نوشته مموری آپدیتد. پس اینم یعنی این صحبتی که شما انجام دادید اون تو حافظش نگه داشت. حالا این چه کاربردی داره؟ مثلا من میرم چت جدید باز میکنم. امروزی که الان من دارم ویدیو رو رکورد میکنم امروز پنجشنبه است. حالا که مموری آپدیت شده و یه سری دانش کوچیک داره از برنامه روزانه من، حالا من اگه یه چت جدید باز کنم و بهش بگم برنامه روزانه من چی بوده، اینجا پاسخی که به من داد دقت کنیم. میگه آیا میخوای فقط برنامه کتابخوانی و کلاس پیانو رو بررسی کنی یا موضوع دیگه هم مد نظرت هست؟ ببین پس قشنگ یادش مونده که من یه کلاس پیانو دارم و بعد یه برنامه کتابخوانی دارم. بذار مجدد مثلا ازش بپرسیم برنامه پیانو و کتاب برای امروز بوده. ببین جوابی که بهم داد چیه. برای امروز ساعت 17 بعد کلاس پیانو باشی. همچنین میتونی از ساعت 16 تا 17 1 تا 2 صفحه کتاب بخونی. ببین حتی دیتیل 1 تا 2 صفحه رو هم یادش مونده و ساعت‌ها رو هم حواسش هست که من ساعت 4 تا 5 میتونم کتابمو بخونم و 5 هم باید کلاس پیانو باشم. یا یه مثال دیگه بزنیم برای بخش تولید محتوا. فرض کن مثلا من دارم روزانه تولید محتوا انجام میدم و برای محتواهام همیشه هشتگ نیاز دارم و هر دفعه که به هوش مصنوعی میگه بهم هشتگ بده، هر بار با یک نوع دیگه خروجی میده. مثلا یه بار با هشتگ میذاره، یه بار هشتگ نمیذاره، یه بار آندرلاین میذاره، یه بار بدون آندرلاین بهت میده، یه بار با ویرگول از هم دیگه جدا میکنه، یه بار هم مثلا خط به خط برات میفرسته. هیچ نظم خاصی نداره. ولی شما از این بخش مموری میتونی استفاده کنی برای اینکه الگوریتم کار خودت رو بهش بفهمونی. مثلا من الان بهش میگم برای یک ویدئو با موضوع آموزش هوش مصنوعی نیاز به چند تا هشتگ دارم، بهم پیشنهاد بده. ببین پاسخی که الان میده اول از همه که خب مموری نشد. این که منطقیه چون ما چیزی که گفتیم مثلا نیازی نیست یادش بمونه. اما من عمدن قبل از اینکه تغییراتمو بدم ازش خروجی گرفتم ببینید چی شد. ببین الان مثلا 10 تا به من هشتگ پیشنهاد داده. فرمتش اینجوریه، خط به خط اینجوری شمرده گذاشته کنار هم و با آندرلاین جدا شده و هشتگ هم گذاشته پشتش. مثلا من فرمتی که نیاز دارم اینه که نه آندرلاین داشته باشه نه هشتگ و اینجوری خط به خط هم نباشه، با ویرگول از هم دیگه جدا بشه. چیزی که بهش میگم اینجا چیه؟ هر زمانی من ازت هشتگ خواستم با این فرمت به من تگ ها رو بده. از هشتگ و آندرلاین استفاده نکن و با ویرگول از همدیگه جداشون کن. من این چتو که بفرستم دقت کن دوباره این بالا براش یه دونه مموری آپدیتد مینویسه و خلاصه‌شو اینجا برام نوشته که کاربر خواسته هشتگ رو بدون اون هشتگ و آندرلاین و با ویرگول جدا کنه. و ببین پاسخی که بهت داده نوشته بله متوجه شدم و یه بارم همینجا جوابشو بهمون داده. حالا وقتی من یه چت جدید باز کنم و بهش بگم راجع به فلان ویدیو بهم هشتگ بده، دیگه یادش هست من فرمت هشتگ هام چجوری بوده
و الان که براش بفرستم دقیقاً این همون فرمتی که من نیاز دارم برام پاسخ میده. پاسخی که بهم داد ببین دیگه نه هشتگ گذاشته نه آندرلاین و با ویرگول هم از همدیگه جداشون کرده. حالا این تو کسب و کار شما میتونه کاربردهای متفاوتی داشته باشه. من مثالی که زدم اینجا برای هشتگ بود. شما مثلا میتونید فرمت خاص نوشتاری خودتون رو براش تعریف کنید. حالا من اینجا نمیتونم برای همه شغل‌ها اینجا توضیح بدم و مثال بزنم. کل کانسپت کارو شما تو ذهن در نظر بگیر و ببین تو روزمره چقدر با هوش مصنوعی کار میکنی و حالا میتونی بخش زیادی از حرفایی که همیشه براش تکرار میکنی و دیگه تکرار نکنی. یه بار براش توضیح بدی و اون تو ذهنش نگه میداره و از این به بعد برات خروجی میده که دقیقاً تو میخوای. بذار مثلا یه مثال دیگه هم بزنم برات. مثلا تو وردپرس کاری، وقتی یه پروژه جدید میگیری مثلا میتونی بگی این پروژه جدید من اسمش فلانه، فروشگاه مثلا ای پرشین، از افزونه ووکامرس استفاده میکنی یا از افزونه فلان مورد برای فلان کار استفاده میکنی و مثلا افزونه SMTP رو برای ایمیل ها استفاده میکنی. اینا رو همه رو یادش نگه میداره و حالا وقتی دوباره بهش میگی من توی پروژه وردپرسی فروشگاه ای پرشین فلان مشکل خوردم، بک‌گراند ذهنش دیگه داره شما از چه افزونه هایی استفاده کردی و سایتت چیه. حالا بر اساس اون میتونه خیلی بهتر راهنمایی کنه و به مشکلی که خوردی و مثلا بتونه راهنمایی دقیقی بده بهت. من خودم دقیقاً همین کارو انجام دادم برای یه سایت وردپرسی. بعد از اینکه توضیحات کامل سایت وردپرسی رو بهش دادم، بهش گفتم میخوام یه فرم لاگین بسازم، بهم بگو چطوری بسازم. چون من قبلش بهش گفته بودم از افزونه بیلدر پرو استفاده میکنم توی سایت، چون همچین چیزی رو یادش بود بهم گفت خب تو داری از افزونه فلان استفاده میکنی و بیا برو تو این بخش این کارا رو انجام بده، میتونی فرمتو بسازی. و به همین راحتی من تونستم به نتیجه‌ای که میخوام برسم. یا بیا اینجا یه مثال دیگه که من خودم انجام میدم و به توضیح بدم. مثلا من برای کاورهای ویدیو یوتیوب وقتی ایده میخوام، هر بار باید بیام توضیح بدم بهش که ویدیو من راجع به فلانه، بهم جمله پیشنهاد بده، بهم بک‌گراند پیشنهاد بده، بهم ایکس ایگرگ و گزینه‌های مختلفی که نیاز دارم و پیشنهاد بده. حالا من یه بار اینو رفتم براش توضیح دادم و چیزی که نیاز دارم و بهش گفتم. دیگه از این به بعد وقتی من بهش میگم برای فلان ویدیو با موضوع فلان میخوام یه دونه کاور بسازم، تمام مواردی که قبلا بهش گفتم و برام مینویسه. بیاین با هم دیگه یه بار تست کنیم. براش نوشتم من دارم یه کاور طراحی میکنم برای ویدیو چنلم. موضوع ویدیومم اینه، آموزش 0 تا 100 فلان. حالا مواردی که بهت گفتم و برای این کاور بفرست. دیگه نیاز نیست هر دفعه من تمام چیزایی که نیاز داشتم و بهش توضیح بدم از اول. با همین پرامپت هر چی من قبلا بهش توضیح دادم و برام میاره. ببین دقیقاً همون چیزی که نیاز داشتم و برام فرستاد. من قبلا بهش توضیح دادم که فقط یه جمله یا چند تا جمله بهم پیشنهاد بده برای روی کاور و برام توضیح بده که تصویر پس زمینم چی باشه. حالا ببین بر اساس اون عنوانی که حالا برای خودش ساخته طبق توضیحی که من دادم، 2 تا جمله بهم پیشنهاد داده برای روی کاور. مثلا به دنیای هوش مصنوعی خوش آمدید برای روی کاور، یا اینکه همه چیز رو یاد بگیر مثلا. و توی تصویر زمینه هم گفته میتونی برای پس زمینه کاورت یه تصویر جذاب از ربات یا مدارهای الکترونیکی با رنگ‌های جذاب و چشم نواز بسازی. ببین پس واقعا بخش زیادی از کارهایی که با هوش مصنوعی انجام میدی و دیگه با این حالت میتونی براش تعریف کنی و یک بار برای همیشه هوش مصنوعی بفهمه به عنوان دستیار شخصی که تو چه چیزی نیاز داری و از این به بعد دیگه راحت‌تر با یه پرامپت خیلی کوتاه‌تر به همون چیزی که نیاز داری برسی. حالا اینجا یه نکته‌ای وجود داره. حالا فرض کن اصلا یه سری چیزا تو ذهن هوش مصنوعی مونده و حجم اینا خیلی زیاد شده و بعضی چیزاش هم حتی شاید اشتباهه یا قدیمیه یا میخوای حذفش کنی، نمیخوای دیگه یادش بمونه. برای اینکه دسترسی داشته باشی به اینکه بدونی چت جی پی تی تو الان چه چیزایی رو یادش نگه داشته، باید بیای اینجایی که الان بهت نشون میدم. برو تو بخش تنظیمات، این پروفایل سمت راستو بزن، بخش تنظیمات، همون جایی که رفتیم پرسونالایزیشن برای اینکه روشنش کنیم این قابلیت رو، پایینش یه دونه گزینه منیج داره. این گزینه منیج رو که بزنید براتون لیست چیزایی که توی ذهنش نگه داشته رو اینجا میاره که حالا میتونه این لیست خیلی زیاد باشه. حالا این اکانت تست منه و لیستش خیلی کمه، ولی اکانت اصلیم که باهاش خیلی کارا رو انجام میدم این لیست خیلی زیاد شده و حتی بعضی وقتا میام دوباره آپدیتش میکنم، بعضی چیزای اضافیشو حذف میکنم و یه سری چیز جدید اصلا بهش اضافه میکنم. فقط اضافه کردنش از اینجا قابل اضافه شدن نیست. شما اگه خواستی چیز جدایی براش اضافه کنی، بهش بگو فلان مورد رو یادت نگه دار. اون تشخیص میده که باید فلان چیز مثلا فلان متن‌ها رو یادش نگه داره. حالا من از لیستی که اینجا دارم میتونم بیام مثلا تمام اینا رو حذف کنم یا دونه دونه هر موردی مثلا دیدم این کتاب خوندن ریتمش عوض شده و برنامه کاریم عوض شده، اینو حذفش میکنم. بهش میگم اینو فراموش کن. این دیگه تو لیستش نیست.
یا مثلا اینکه پنجشنبه‌ها میرم کلاس پیانوم تموم شده، اینو دیگه بهش میگم تمام، اینو فورگت بزن و تموم شد و رفت. فقط الان مثلا بخش هشتگ رو من نگه داشتم و میبندم اینو تمام. یا اصلا بعضی وقتا خواستم ببینم جواب هوش مصنوعی بدون بخش مموری چیه، میتونم کلا بیام از اینجا آفش کنم. مادامی که این آف باشه و خاموش باشه، من چت جدید وقتی باز میکنم دیگه به مموری دسترسی نداره و از اون طرف چیزی هم تو مموری ذخیره نمیشه. هر زمانم نیاز داشتم میتونم بیام روشنش کنم. این بخش چت جی پی تی واقعا کار خیلی عالیه و شما این کانسپت رو یاد بگیرید، دقت کنید ببینید توی کار خودتون چطوری میتونین ازش استفاده کنید. من حالا چند تا مثال عملی اینجا بهتون توضیح دادم از بخش‌های مختلفی که میشه استفاده کرد، ولی خب بخوام برای هر شغل توضیح بدم خیلی ویدیو طولانی میشه و خودتون نیاز یه خورده خلاقیت به خرج بدین و بدونید که همچین چیزی وجود داره و برین تو کار خودتون استفادهش کنید. قسمت بعدی چت جی پی تی رو میذارم اینجا، اگه دوست داشتین ببینین. قسمت بعدی هم خیلی جذابه. میخوام راجع به کاستومایز هوش مصنوعی چت جی پی تی صحبت کنم و بریم قابلیت‌های اونجا رو با هم دیگه تست کنیم. اگه سوالی دارین کامنت کنین و اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، سابسکرایب هم یادتون نره. خدا نگهدار. خداحافظ شما.